سلام، خوش آمدید به کانال من، جایی که داستان‌های تاریخی و جذاب را برای کودکان روایت می‌کنیم. امیدوارم از محتوای ما لذت ببرید و کانال را سابسکرایب کنید و با ما همراه باشید. روباه زیرک و شکارچی هیله‌گر. روزی روزگاری در جنگلی سرسبز، روباه زیرکی به نام رایا زندگی می‌کرد. رایا به هوش و چابکیش معروف بود و همیشه از هر مشکلی به سلامت عبور می‌کرد. اما یک روز خبر عجیبی در جنگل پیچید. شکارچی هیله‌گری به جنگل آمده و قصد دارد حیوانات را گرفتار کند. رایا به فکر فرو رفت و گفت: باید نقشه‌ای بکشم تا شکارچی را شکست دهم و جان دوستانم را نجات دهم. صبح روز بعد شکارچی تله‌ای بزرگ در نزدیکی رودخانه گذاشت. رایا که تله را دید، متوجه شد که شکارچی نقشه دارد حیوانات را با بوی غذا به دام بیاندازد. او تصمیم گرفت با استفاده از زیرکیش شکارچی را گمراه کند. رایا به دنبال چند تکه چوب و برگ خشک رفت و یک شبیه سازی از خودش درست کرد. سپس این عروسک کوچک را به سمت تله هل داد. وقتی شکارچی دید چیزی در تله افتاده، به سرعت به طرف آن دوید. اما به محض اینکه نزدیک تله رسید، پایش روی برگ‌های لغزانی که رایا آماده کرده بود سر خورد و خودش در تله افتاد. حیوانات جنگل که این صحنه را از دور دیده بودند، با صدای بلند خندیدند. رایا گفت: شکارچی نباید حیوانات جنگل را تهدید کند. اینجا خانه ماست. از آن روز به بعد شکارچی دیگر جرأت نکرد پا به جنگل بگذارد